یه سوال داشتم از خدمتتون. چرا تعداد زیادی از خانم‌ها و آقایونی که از ایران میان استانبول، چهره‌هاشون همشون شبیه به هم شده؟ چشمای گنده و لبای به ما خیلی ربطی نداره، زندگی شخصی خودشونه. 10-12 سال پیش که من برای اولین بار رفتم امریکا، دنبال یه کانال یوتیوب، یه کانالی روی سوشال میدیا میگشتم که زندگی کردن تو امریکا رو به شکلی خیلی فان توضیح بده، ولی یه چیزی متاسفانه پیدا نکردم. الانم که میگردم خیلی چیز زیادی پیدا نمیکنم. خودم دوست داشتم اینو راه بندازم، ولی الان متاسفانه دارم تو استانبول زندگی میکنم و از این فاصله هم در مورد امریکا صحبت کردن خیلی کار جالبی نیست. به همین خاطر تلخی بزنیم که بیام امریکا. چی شد؟ قبول بریم نیویورک، بریم شیکاگو. هوا منفی 16 درجه، سرما به نقاطی رسیده که نباید برسه، ولی من هنوز عاشقانه این شهر رو دوست دارم. این شهر به من خیلی چیزا داد و یه سه چیز هم ازم گرفت، ولی قبل از اینکه برگردم نیویورک اومدم که باش خداحافظی کنم و یه سه کاره اداری اینا دارم، خونه ها باید بفروشم اینجا قبل از اینکه برگردم، باید اون کارها رو انجام بدم. اوکی، من یه سه حرفای مهم توی استانبول زدم، برگردیم اینا رو گوش بدیم، بعد دوباره برمیگردیم اینجا. اوکی، روز آخر بودن تو استانبول و درگیر بودن با اومیکرون و روزای جالبی خلاصه قبل از برگشتن به امریکا. جالبه بیشتر ایرانی ها میان ترکیه که کاراشون رو درست کنن، از اینجا برن امریکا و اروپا و جای دیگه. من برعکس از امریکا برگشتم، اومدم اینجا. دنیای بامزه ایم. در 12 سال الان که من دوتا کوله پشتی دارم، هر جایی هم زندگی کردم با همین دوتا کوله پشتی بودم. خیلی هم دوست نداشتم وسایل بخرم، چون بعد از بیرون اومدن از ایران هیچ جای خونه واسم نشد واقعا. حتی تو امریکا هم خونه خریدم، شاید بشه زندگی اونجا تشکیل داد و به جورای خونش کرد، ولی باز نشد. ولی این دفعه فرق میکنه، این دفعه این سفر به نیویورک متفاوت. شاید واسه یه مدت خیلی زیادی که خونه دیگه یه جا نیست، یه آدمه، و منم اون گم شدم و فکر کنم توی امریکا جا گذاشتمش، باید برم پیداش کنم. روزای آسونی نخواهد بود، ولی امیدوارم خیلی بهش. باید فقط برم و کار کنم و کار کنم و کار کنم، بدون هیچ دیسترکشنی، بدون اینکه کسی بخواد از اون مسیر جدام کنه، این ور اون ور بندازه. خلاصه سفر خیلی مهمیه، ولی خیلی خوشبینم بهش. خیلی امسال و سال بعد روزای خیلی خوبی خواهد بود، روزای خیلی متفاوت و جالبی خواهد بود. سخت ولی متفاوت و جالب.
نمیدونم هم دلم واسه استانبول تنگ میشه یا نه. توی 9 ماه گذشته که اینجا زندگی کردم نزدیک 17-18 تا خونه عوض کردم. دیوانگی محض. این خونه رو منتها از همه خونه هم بیشتر دوست داشتم. اوکی برگردیم به نیویورک. که البته برای استانبول تنگ میشه، اصلا واسه دوستای خوبی که اونجا پیدا کردم و داشتم یه ویدیو هم ساختم از استانبول، این بالا لینک میدم اگه ندیدید ببینیدش. تمام وسایلی که از اون انبار من با خودم آوردم و همش توی یه دونه جعبه بالاخره جا شد. بامزه است. همیشه گشتن توی خاطرات قدیمی جالب. این عکس، این عکس طلایی استاد شجریان، استاد کلهور، علیزاده، همایون عزیز، همشون هم امضا کردن این عکس واسم. نامه اولین از طرف اولین عشقم. کارت خدمت، پایان خدمت سربازی، کل همه زندگی من، هارد درایو، همه اکسا، ساز فلوت. خیلی وقت ساز نزدم. دو تا کوله پشتی و این جعبه، تمام زندگی من از این دنیا. خلاصه پروژه جدیدم اینه که در مورد زندگی تو امریکا ویدیو بسازم به شکل ماهانه، بستگی به تعداد بیننده هایی که داره، کسایی که سابسکرایب میکنن، مشترک میشن، لطفاً مشترک این کانال بشید، مجانیه، هیچ هزینه‌ای نداره، فقط این پایین شستی مشترک شدن یا سابسکرایب لطفاً کلیک کنید. برنامه اینه که هر ماه هر دو هفته یه بار یه ویدیو از زندگی تو امریکا بدم بیرون که شاید بتونم زندگی رو واسه کسایی که تازه میان به امریکا یه خود راحت تر کنم و توضیح بدم و فان باشه. لطفا کامنت بنویسید، انجام بدم این کارو، انجام ندم، خوبه، بده، چه چیزایی نیاز دارید، چه چیزایی نیاز ندارید. واقعا ممنون میشم اگه این کار بکنید. بعضی وقتا تو زندگی باید بذار خودخواه بود و خودخواهانه تصمیم گرفت. من یکی از دلایلی که این خونه رو گرفتم بخواه با کسی بود که زندگی میکردم، ولی آدم ها میذارن میرن، اتفاقا میفته تو زندگی و بعد محمد میمونه و حوزش.
اینم از این. یه دلیل دیگه ای که من این خونه رو خریدم ویو بالا پشتبانش بود که فوق‌العاده است واقعا، ولی فکر کنم الان به خاطر اینکه برف اومده بستنش، ولی بیاد بریم یه سری بهش بزنیم ببینیم که بازه یا نه. معمولا واسه اینکه کسی لیز نخوره و اینا که بعد شکایت کنن در اینجا رو میبندن. ممکنه صدا بده، صدا میده، صدا نمیده. برم نبم. ولی ویروش اف نداره. تمام شهر زیر پا. اوکی، به امتحان رو جریمه نکردم.